در درس امروز به طور کامل آپشن رو بررسی میکنیم. با زدن اوپی و اینتر وارد آپشن میشیم و دونه به دونه تب‌های موجود در این بخش رو به طور کامل خدمتتون توضیح میدم. درس بسیار مهمیه در مورد سیستم وریبل های مختلفی که تا به امروز باش کار کردیم. اکثر این تیک ها زدن یا نزدنش باعث تغییرات خیلی خاص و مهمی در نرم افزار میشه. به دونه دونه این موارد رسیدگی میکنیم. در تب های مختلف موارد مهم و بسیار بسیار پرکاربردی وجود داره. حتما ویدیو رو تا انتها ببینید و به تک تک این موارد میرسیم و در انتها حتما در مواقعی به این مشکل برخوردید که عکسی وارد صفحه اتوکدتون شده، وارد صفحه کارتون شده و بعد از ارسال فایل به شخص دیگری با این مشکل مواجه شدید که عکس ها به طور کامل دیده نمیشه. تو این درس یاد میگیرید که چطور بدون ارسال فایل عکس مورد کار شده به این مشکل بر نخورید و به طور کامل بتونید عکس رو به این شکل درست و واضح ببینید. تفاوت بین OLE و راستر ایمیج رو بررسی میکنیم. امبد و لینک آبجکت ها رو هم در این درس بررسی میکنیم. من مهدی دخیلی هستم از کانال میرکد آکادمی در یوتیوب با آموزش رایگان و جامع نرم افزار اتوکد ورژن 2020. با من همراه باشید. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، دکمه نوتیفیکیشن رو بزنید تا درس و ویدیوهای بعدی بنده مطلع بشید. در این جلسه با توجه به فهرستی که براتون آماده کردم و ملاحظه بفرمایید آپشن رو براتون توضیح میدم و تمامی تب‌های موجود در بخش آپشن از بخش اول فایل و همه موارد رو خدمتتون توضیح میدم. قبل از شروع آپشن من لازم میدونم اینجا اشاره‌ای به OLE و راستر ایمیج بکنم، چون در بخش آپشن هم لازم این رو هم دوباره تکرار میکنم، هم موارد ناگفته‌ای داره که اون رو براتون توضیح میدم. OLE در واقع مخفف کلمات Object Linking and Embedding هست که در دستور مربوط به خود OLE توضیح دادم که شما میتونید فایل های اکسل، ورد، ایمیج ها و مواردی که تو لیست مربوط به خودش بود رو به شیت هاتون اضافه کنید از طریق خود پنجره مربوط به OLE یا اوله یا اولی بعضی از دوستان تلفظ میکنن، اما من OLE با توجه به Object Linking and Embedding عنوان میکنم. برای OLE ها تفاوت بین OLE ها و من اینجا با یه پراپرتیز خدمتتون توضیح بدم. OLE دیده میشه اینجا این عکسی که وجود داره و تفاوتش با راستر ایمیج چی هست. اگه یادتون باشه شما بعد از اینکه عکس ها رو اتچ کردید به عنوان یک اکسترنال رفرنس به شیتتون اضافه کردید، همونطور که میبینید این گزینه، بعد از کلیک روش میبینید که این اکسترنال رفرنس و با توجه به اینکه اینجا راستر ایمیج عنوان شده در پراپرتیز، وابستگی با فایلی که این رو از روش اتچ کردین وجود داره که به این همون لینک میگن، لینک آبجکت ها میگن. امبدینگ ها میشن همین فایلی که الان اینجا میبینید OLE عنوان شده در پراپرتیز. OLE ها رو دیگه لازم نیست شما بعد از ذخیره در فایل اصلی ایجاد کردن این تصاویر، فایل اکسل یا ورد، اکسل و ایمیج هاتون رو در شیت اصلیتون قرار میدید، لازم نیست که در فولدرتون اون فایل اصلی رو قرار بدید. میتونید ذخیره کنید، ارسال کنید. شخص جدیدی که فایل رو باز میکنه مشکلی با این فایل نداره. اما اگر راستر ایمیج رو با قابلیت های اکسترنال رفرنس که در پلت اکسترنال رفرنس هم مفصل توضیح دادم، بدون مشخص ارسال فایل اصلی در فولدر این رو ارسال کنید، این فایل باز نمیشه و اینجا تکسی براتون ظاهر میشه که در آدرسی که در حال حاضر هم وجود داره فایل رو نمیتونه پیدا کنه، بنابراین اون فایل غیر قابل دیدن هست. چطور یه عکسی رو وارد کنیم که با عنوان OLE وارد بشه؟ در واقع OLE ایمیج رو
تو شیت هامون بیاریم که دیگه وابستگی وجود نداشته باشه، چون در مورد آتش مفصل توضیح دادم قبلا. برای این کار شما یه راهی دارید که وارد همون بخش مربوط به اوئلی بشید که درسش رو میتونید ببینید. یکی از راهاش اون بود که هم به صورت آیکون میتونستیم بیارید، هم به صورت به این صورت میتونستید بیارید خود تصویر رو ببینید. قبلا عرض میکنم توضیح دادم. امروز یه ترفند دیگه رو میخواستم بهتون بگم که خیلی خوب و پرکاربرده. شما میتونید این فایلتون رو تو پینت باز کنید، کنترل آ بزنید، کنترل سی بزنید و بیاید در صفحه مدلتون کنترل وی بزنید و پیست کنید. حالا اگه مد نظرتون بود کوچیک یا بزرگش کنید، میتونید از دستور اسکیل استفاده کنید، هم به صورت اسکیل رفرنس هم به صورت نورمال میتونید افزایش مقیاس بهش بدید و ببینید. خب وقتی به این شکل رو وارد میکنم، پی آر رو بزنم، میبینید که OLE وارد شده. اما اگر از طریق درگ کردن این رو وارد کنم که قبلا هم خدمتتون گفتم به صورت درگ معمولا دوستان وارد میکنن و اسکیل رو میپرسه و در روتیشن مربوطه که 0 رو در نظر گرفتم. حالا وقتی روش کلیک میکنم، حتی اگه تو پراپرتیز هم نرم، میبینید که تب ایمیج باز شد و اون رو به عنوان یک اکسترنال رفرنس بهتون نشون میده که در واقع این راستر ایمیجه. خود راستر ایمیج هم چه ویژگی و توضیحاتی داره قبلا راجبش صحبت شده و توضیح دادم. خب پس یکی از روش های ایجاد تصاویر و عکس ها در فایل کد بدون وابستگی به فایل اصلی، بدون اینکه لازم باشه فایل اصلیتون رو در فولدر کپی کنید و ارسال کنید، کپی پیست کردن هست که همینطور که دیدین در نرم افزارهای ادیت عکس بازش کنید اون عکس مربوطه رو. بعد از کپی کردن و پیست کردن میتونید بیارید اینجا و اون رو اد کنید. هر تصویر و عکسی میتونه باشه. در مورد فایل اکسل هم این توضیح رو میتونم بهتون بدم که برای مثال اگر این فایل اکسل رو داریم، اینجا هم کنترل سی بزنید. روش عرض کردم تو خود مبحث درس مربوط به OLE ها عرض کردم از خود پلت مربوط به خودش میتونید بیارید. من خواستم تو این جلسه کنترل سی و کنترل وی رو بهتون بگم که به این شکل میتونید ایجاد کنید و بعد از اینکه اینسرت کردید میتونید ارتفاع بدید برای مثال به تکست هاتون و همینجا سایزش رو تغییر بدید و اون فایل ایجاد بشه. نکته‌ای که وجود داره اینجا و بازم جز نکته هایی که باید تاکید بشه بهش اینه که شما میتونید روی OLE آبجکت ها علاوه بر این که به صورت مستقل قابل ارسال هستن و دیگه نیازی نیست فایل اصلی رو در آدرس یا فولدر مربوطه با فایل خود اصلی کدتون ارسال کنید، همینجا این قابلیت رو هم داره که با کلیک راست وارد اوپن بشید و در نرم افزار مربوطه اون رو باز کنید. میتونید ببینید اینجا هم این هم نکته‌ای بود که باید خدمتتون میگفتم. اینجا دوباره تو پینت باز شد. بنابراین هم میشه گفت وابستگیش در سیستمی که فعال هستین میمونه، هم اون حالت غیر وابسته و مستقلش رو میتونید ارسال کنید و خیلی راحت ازش استفاده کنید. بنابراین لینک آبجکت ها که اگر در آپشن الان بهش اشاره شد، خواستم بدونید که OLE و راستر ایمیج رو یه بار دیگه مرور کردیم. OLE مخفف این کلمات هست و امبد و لینک آبجکت ها میشه در واقع فایل هایی که نیاز به سورس یا سورس اصلی ندارن. لینک ها فایل هایی هستن که وابسته هستن، لینک هستن به فایل اصلی و بدین شکل لازم دونستم رو خدمتتون بگم. وارد آپشن میشم بلافاصله و تب ها رو به ترتیب براتون توضیح میدم. در مبحث آپشن و ستینگی که اینجا وجود داره، موارد بسیار مهم و پرکاربردش رو در دونه بدونه دستوراتی که لازم بود در طول این دوره از درس اول تا انتها بهش اشاره کردم. موارد خیلی مهم رو وارد آپشن شدیم، تغییرات رو دادیم و میدونید امروز هم اون موارد رو خدمتتون توضیح میدم و در کل آپشن رو به صورت شفاهی به طور کامل براتون توضیح میدم دیگه، سوالی براتون نمونه. خیلی از تنظیماتی که در آپشن وجود داره
شاید به صورت دیفالت خیلی خوب باشه. منم ترجیحاً خدمتتون میگم که نظر خودم این هست که به خیلی از تنظیمات دست نزنید. اما نکته خیلی خیلی مهم اینه که بارها سوال پیش اومده و شما به مشکلاتی توی کدتون برمیخورید که نمیدونید اون رو چطور رفع کنید. برای مثال آبجکت هاتون رو سلکت میکنید و آبجکت دوم رو که سلکت میکنید آبجکت قبلی از سلکت خارج میشه. این ارورها میشه گفت در واقع یا این تغییر در آپشن هاتون با توجه به اینکه معمولا از اتوکد های غیر اورجینال استفاده میشه در کشورمون و شاید به خاطر ایمپورت اکسپورت کردن های متنوع باعث شه که شما این باگ رو نرم افزار داشته باشه، این تیک ها رو از توی آپشن برمی‌داره. بنابراین شما اینجا یاد میگیرید که اگر به اون مشکلات برخوردید چطور برید در آپشن و اون مشکل رو برطرف کنید و یا اون تیک کجای آپشن وجود داره. من این موارد رو خدمتتون میگم، موارد خیلی مهم رو با تاکید بیشتری خدمتتون. در قسمت فایل، تب فایل، شما در بخش اول اگر باز کنید محل قرارگیری فولدرهای مهم که باهاش کار دارید مثل فولدر ساپورت، فولدر اکسپرس. اگر یادتون باشه من خدمتتون در درس پنل دراو گفتم بهتون که شما اگر بریک لاین سیمبولی برای خودتون به صورت اختصاصی میسازید چند نکته خیلی مهم داشت. یکی از نکات مهم برای ایجاد بریک لاین سیمبول این بود که شما اون رو در فولدر اکسپرس با این آدرس اینجا میتونید پیداش کنید و اون رو ذخیره باید بکنید تا بتونید از اون سیمبل اختصاصی که به عنوان بلاک در اون فایل DWG در اکسپرس ذخیره میشه و یاد گرفتید از اون استفاده کنید. بنابراین محل قرارگیری فولدر هاست، خیلی نیاز نیست تایم طولانی رو برای توضیح این بخش بذاریم. بخش بعدی فایل های دقیقاً فولدر های مشابه با بخش قبلی هست، ساپورت هست اما به صورت رید اونلی هست، قابلیت تغییر نداره، به عنوان ساپورت ازش استفاده میشه و در واقع اون رو به عنوان فولدرهای ساپورت برای فولدرهای قبلی که الان خدمتتون گفتم در نظر گرفته اتوکد. مورد سوم تراستد لوکیشنه که سیستم وریبلش هم میتونم اینجوری براتون بگم که تراست ایدی پس هست. همونطور که قبلا در درس مربوط به پنل تولز خدمتتون گفتم اینجا در سیستم وریبل ها رو میتونید به صورت لیست ببینید. بیشتر عرض کردم قبلا خدمتتون اکثر اینها رو مهمهاشو که قبلا گفتیم در طول درس، اکثر این موارد رو همون تیک هایی که الان تو آپشن بهش میرسیم و اگه رو مواردی رو مکس کنید روش حتی اون سیستم وریبل ها در مواقع خاص اکثر موارد بهتون نشون میده. برای تراست لوکیشن هم تراست ایدی پس عنوان سیستم وریبل یا اون موردی هستش که میتونید در کامند لاین خط فرمان تایپ کنید. اینجا شما نمیتونید این موارد رو تغییر بدین آدرس رو برای اینکه پوشه حاوی فولدر حاوی کدهای نرم افزار هست. میتونید جدید اضافه کنید برای کد نویسیاتون ازش استفاده کنید. همونطور که اینجا نوشته لوکیشنی امن هست برای فایل های کد. مورد بعدی دیوایس درایور، درایورهای مسیر درایورهای دستگاه، برای مثال درایورهای مربوط به پرینتر و گرافیکتون رو میتونید ببینید. مورد بعدی پروژکت فایل سرچ پس، اینجا شما میتونید پروژه تعریف کنید، توش فولدر تعریف کنید. در حالت نرمال این بخش به این صورت وجود نداره. قبلا یاد دادم خدمتتون که اینجا میتونید با اد کردن هر چیزی رو اضافه کنید، کم کنید، ریموو کنید. در اکثر موارد قابلیت رو داره. اگر در مواردی قابلیت اد و ریموو نداره اجازه و دسترسی براش وجود نداره. اینجا میتونید فولدر ایجاد کنید، پروژه هاتون رو توش قرار بدید. برای هر پروژه باید اسم جدیدی در نظر بگیرید. همچنین میتونید از مسیری رو برای اکسترنال رفرنس هاتون در نظر بگیرید و ازش استفاده کنید.
کاستومیزیشن فایل هم محل قرارگیری فایل های ACAD و یا آیکون جدیدی اگر ایجاد میکنید اونجاست. مورد بعدی همونطور که معلومه فولدرهای مربوط به هلپ هست. مورد بعدی تکست ادیتور، دیکشنری و موارد مثل این هستش که سیستم وریبل های این مسیر تکست میشه به mtext ed dct main dct cast cust اشاره کرد که اگر در این بخش سیستم وریبل به این موارد برخوردید مربوط به اینجاست. در مورد تکست ادیتور بله عرض کردم. پرینت هم این دوتا مورد فولدرهای مربوط به ساپورت پرینترها، مسیری برای ساپورت پرینترها و پرینت فایل های پرینت هست. اتوماتیک سیو رو در جلسات ابتدایی به خدمتتون گفتم جز موارد خیلی مهمه. پیشنهاد میکنم حتما برای اتوماتیک سیو یا آتو سیو سیستمتون، کارهاتون و نرم افزارتون فولدری تعریف کنید در درایوی خارج از سی و اینجا کمی جلوتر خدمتتون میگم، قبلا البته عرض کردم کامل میتونید زمان بهش بدین که هر 10 دقیقه ذخیره کنه براتون تو این آدرس و اگر فایلاتون خیلی سنگین هست در این کار و این ذخیره باعث کند شدن و توقف کارتون میشه میتونید زمانش رو تغییر بدین، اما ترجیحاً در درایو خارج از سی این رو به نظر من ذخیره کنید تا بتونید در مواقع خاص ازش استفاده کنید و اگر ویندوزتون برش مشکل پیدا کرد مشکلی برای فایل هاتون پیش نیاد. مورد بعدی کالر بوک هست، مسیری برای تغییراتی که در بخش کالر ها دارید، رنگ ها که مفصل راجبش صحبت کردیم اونجا میتونید اگه تغییر ایجاد کنید میتونید در این لوکیشن بدونید که لوکیشنش اینجاست. PDF هم قبلا کامل توضیح دادم، میتونید براش فولدر دیگه ای تعریف کنید در درایوی خارج جز موارد مهم ایمپورت ایمیجاتون کجا قرار بگیره اینو قبلا خدمتتون گفتم. و دیتا سورس لوکیشن هم مسیر فایل های دیتابیس هست، دیتابیس نرم افزار هست. تمپلیت هم تمپلیت ستینگ هم مسیر قرارگیری فایل های تمپلیت ها، شیت ست ها، پیج ستاپ، اووررایت هایی که در پیج ستاپ اگه اجازه داشته باشید ایجاد می‌کردیم توی این بخش قرار میگیره. تول پلتس هم میدونید درسش گذروندید، اونجا هم اگر تغییراتی ایجاد کنید مسیر ساپورتیه برای تول پلت ها که توی اون بخش میتونید برید و ازش استفاده کنید. در کل تب فایل محل قرارگیری فولدرها رو داره میگه بهمون و شاید به بخش‌های زیادی ازش استفاده لازم نباشه که بدونیم، یعنی لازم نباشه و استفاده نکنیم، اما صرفا بدونیم که کجا قرار داره هدف اصلیم برای این بخش هست که در مواقع خاص ازش استفاده کنیم. عرض کردم موارد خیلی مهمش رو ازش هم تو دوره‌ای که از درس 1 تا انتها موارد خاص رو وارد شدم و ازش استفاده کردم، نحوه قرارگیری و ذخیره و موارد دیگر رو خدمتتون گفتم. مورد بعدی آترینگ پلت فایل لوکیشن، مسیری برای پلت های استفاده شده در بلاک ادیتور. این مورد عذرخواهی میکنم. لاگ فایل ها رو اگر حضور ذهن داشته باشید، فایل هایی که به صورت گزارشی به صورت فایل نوت هستند در برخی موارد در درس ها بهش اشاره شده و شما در لاگ فایل لوکیشن اینجا لوکیشنی مربوط به همه اون فایل هاست، میتونید بهش دسترسی داشته باشید. اکشن ریکورد ستینگ هم میدونید دیگه، ستینگ مربوط به اکشن ریکورد هاست. پلات اند پابلیش رو گفتم خدمتون، اما اینجا مربوط به لاگ فایل هاش هست. LOG فایل ها رو میگه که مسیرش اینجا باشه یا کجا باشه، میتونید ببینید فولدرش رو. در واقع نوت های گزارشی هست برای توضیح دادن پلات مربوطه. تمپرری، این دوتا مورد تمپرری در حین برای مورد پایین اکسترنال رفرنس ها رو وقتی ایجاد میکنید و دیتچ میکنید به صورت موقت فایل ایجاد میکنه
بعد از بستن نرم افزار باز کردن یا دیتچ کردن اون رفرنس ها اونا رو پاک میکنه. در واقع این دوتا بخش میگه که من یه سری فایل ها به صورت موقت ایجاد میکنم در حین کار شما، بعد از بستن نرم افزار اون رو پاک میکنم و مواردی که لازمه رو پاک میکنم، ذخیره شده باشه و در حال استفاده باشه خب طبیعتاً نگه میداره. تکسچر مپس هم مسیر برای رندرینگ تکسچر مپ هاست. وب هم همونطور که مشخصه مسیر سرچ وب هست. DGN مپ ستاپ لوکیشن هم DGN ها رو آشنا هستید، فایل های نقشه برداری که توضیح دادم چطور اینا رو میتونیم ایمپورت کنیم. ذخیره تنظیمات فایل های مربوط به نقشه برداری هست که با این پسوند هم آشنا هستید و مورد دیگه نمیمونه. عرض کردم مورد مهمشو در طول دوره خدمتون گفتم. وارد تب بعدی دیسپلی میشیم، رو مواردی که مهم هست تمرکز بیشتری میکنم، بیشتر توضیح میدم و موارد کم اهمیت تر رو به صورت شفاهی ازش رد میشم برای همه تب ها. گزینه اول در دیسپلی اگر انتخاب کنید و لایت رو بزنید اپلای کنیم، میتونید ببینید که تغییر رنگی در کل نرم افزار ایجاد کرد. تفاوت اپلای و اوکی رو حتما میدونید. اگر اپلای کنم کنسل کنم اون به رنگ سفید برای مثال این تغییر میمونه. نرم افزار رو ببندیم باز کنیم برمیگرده به حالت قبل. تا زمانی که اوکی نکنیم قطعی نمیشه. این گزینه اول رو اگر بزنیم اسکرول بار رو این رو هم گفتم مرور فقط میکنم، این رو بزنیم با اپلای نشون میدم خدمتتون که توی این گوشه ها سمت پایین و راست اینجا برامون اسکرول باری میاره که میتونیم بالا پایین کنیم. اونقدر نیازی بهش نیست از دید خودم، مگه در مورد خاص شما مد نظرتون باشه که این رو ایجاد کنید. حتی خود نرم افزار هم این تیک رو به صورت دیفالت نداره. از لارج باتن برای تولبارها استفاده بشه اگر مد نظرتون هست. آیکون های مربوط به ریبان رو ریسایز کنه به سایز استاندارد همونجوری که تیکش خورده. این مورد دوتا مورد میتونم بگم جز مهم هاست. اگه حضور ذهن داشته باشید در هر کدوم روی هر کدوم از این آیکون ها و دستورات مکسی انجام میدادیم یه پنجره‌ای برامون باز میشد، پنجره‌ای با عنوان تول تیپس برامون باز میشد و توضیحی در مورد اون دستور بهمون میده. اینجا میگه که 1 ثانیه بعد از مکس شما پنجره اول یا تول تیپس اول، پنل بخش اول یا کادر اول براتون باز بشه. بعد از 2 ثانیه توضیحات تکمیلی اگه یادتون باشه برامون ایجاد میکنه. من میام اینجا و بهتون میگم منظورش اینه که در تب هوم بهتر میشه گفت چون بعضی از موارد توضیحات 2 ثانیه‌ای رو ندارم. ببینید مورد اول که وای میستیم یه توضیحات، 2 ثانیه بعد توضیح تکمیلی تری بهمون میده. اینجا منظورش از این موارد این هستش. عرض مجدد تکرار میکنم این که این کارها در حالت دیفالت انجام میشه و این تیک ها خورده شاید اهمیتی در حال حاضر براتون نداشته باشه، اما موارد خیلی زیادی پیش اومده به دلایلی سهوا یا عمدن این تیک ها برداشته شده و شما با دونستن این که این تیک کدوم بخش هست میتونید اینها رو برگردونید به حالتی که دیفالت هست و مد نظرتون هست. خب اینجا زمانش رو میتونید کم و زیاد کنید. اگه الان نشون دادم خدمتتون تو همون مکس 1 ثانیه که انجام میدید شورتکات کی ها رو هم براتون توضیح میده که حروف اختصاری دستور هاست. بارها بهش اشاره کردم در بخش های مختلف. اگه این رو بردارید اون مورد رو حذف میکنه. اینجا همون مکس 2 ثانیه که الان خدمتتون گفتم. اینجا هم اگر شو رول اوور تول تیپس رو تیکش رو بردارم و اوکی کنم و روی یکی از این آبجکت ها مکس کنم، ببینید هیچ توضیحی براش نمیاد. من آپشن رو دوباره میزنم
تیک رو میزنم، اوکی میکنم. بعد از مکس میبینید که رنگ، نوع، لایه و لاین تایپ رو بهمون نشون میده. پس اگر این مکسی که روی آبجکت ها انجام میدید، این باکسی که برامون ایجاد میشه، این تول تیپسی که برامون باز میشه رو از دست دادید و براتون ایجاد نمیشد، مربوط به این بخش هست. دیسپلی فایل تب هم قبلا گفتم خدمتون، این تب های مربوط به فایل های جدیدی که باز میکنید، اگر تیکش رو بردارید به طور کامل حذف میشه و تیکش رو بزنید دوباره برمیگرده. اگر از دست دادین راه دیگه هم وجود داره، قبلا گفته شده. رنگ هم و فونت هم اینجا قابلیت تغییر داده. بخش رنگ بخش بسیار ساده، یه دونه دونه این آیتم ها رو میتونید روش کلیک کنید و ببینید اینجا بر اساس نیازتون، اگر لازم دارید حتی کل این صفحه کارتون مشکی نباشه، مشکی تر باشه، رنگش رو تغییر بدید. هر کدوم آیتم ها رو ببینید، اسنپ ها رو، هر کدوم از موارد مد نظرتون اینجا میتونید تغییر بدید. پس کالر هم اینجا هست، هم در بخش‌های مختلف دوباره دسترسی بهتون داده. فونت هم همینطور، اینجا بهتون میگه که فونت مربوط به کامند لاین پایین خط فرمان رو میتونید تغییر بدید اگر مورد نیازتون هست. من وارد لی‌آوت میشم تا بخش بعدی که مربوط به لی‌آوت هست رو با مثال براتون توضیح بدم. کمی میشه گفت مهمتره. این بخشی اگر این مدل و لی‌آوتتون رو گم کردید یا به عبارتی از بین رفت، حذف شد از این بخش به خاطر این تیک هست، میتونید با این برگردونید. عرض میکنم باز همین مورد رو قبلا گفتم. پرینتبل ایریا رو اگر بردارید ببینید چه اتفاقی میفته. دوباره میزنم ببینید این خطچینی که دور اینجا بود محدوده پرینت رو برای اون پیپرمون رو کاغذمون ایجاد میکنه. بک‌گراند رو میتونید کامل بردارید و فقط این پرینتبل ایریا رو ببینید. صفحه کامل سفید میشه که دیفالت به نظر خود من هم ایدئال تره. شادویی که برای این در نظر گرفته شده رو شاید خیلی مهم نباشه، اما به هر حال قابلیت این رو داره که حذف کنه. سایه‌ای در پشت این پیپرمون وجود داره. بعد از این که این رو هم قبلا خدمتتون گفتم، وقتی پیج ستاپ منیجر فور نیو لیر این تیک رو بزنید، اوکی میکنم، میام و شیت جدیدی باز میکنم، وارد لیر 3 میشه. به محض اینکه وارد بشیم، چون اون تیک رو زدم، میره تو پیج ستاپ، میگه تنظیماتش رو انجام بده. رو حالت دیفالت این وجود نداره، چون معمولا هم ما یه دونه لی‌آوت میسازیم و ازش کپی میکنیم برای سرعت بخشیدن. این رو توضیح دادم قبلا، برای همین خیلی شاید نیاز نشه باشه. اگر بدین شکل با این آیکون به اضافه استفاده میکنید و مدام در حال ساخت لی‌آوت هستید و نیاز دارید که بعد از ورود بهش بلافاصله وارد پیج ستاپ بشید، میتونید این تیک رو بزنید که میشه همون موارد خاص. بعد از اینکه یه شیت جدید میسازید، این هم میتونه مهم باشه، اوکی میکنم. بعد از اینکه شیت جدید میسازید، صفحه سفید بهتون تحویل بده، یا مثل حالت دیفالتی که مدام استفاده کردیم. بعد از اینکه شیت جدید میسازید یه ویندوی بهتون نشون بده. این رو بردارید هم بد نیست، اگر در اکثر مواقع ما این رو پاک میکنیم، ولی عرض کردم چون کپی کردن و استفاده از کپی در لی‌آوت بیشتر از همه مواردی که عرض کردم مورد توجه هست و ازش استفاده میکنیم، خیلی نیازی نیست به این تنظیمات دست بزنید. در بخش بعدی دیسپلی رزولوشن های مربوط به مواردی که اینجا ذکر شده رو میتونید تغییر بدید، خیلی پیچیده نیست. اینجا من OLE رو توضیح دادم خدمتون. این پن رو ببینید، من همینجا با مثال خدمتون میگم. پن انزو وید رسترن OLE آبجکت ها رو تیکش رو میزنم، اوکی میکنم. اینجا ببینید من پن رو میزنم، چه با ارزش باشه این توضیحات من، چه ارزش کمتری برای شما داشته باشه، من مجاب به توضیح هستم. اوکی میکنم. ببینید بعد از اینکه کلیک میکنم روش،
صفحه مشکی میشه. اگر این حالت رو نمیخواید و میخواید موقع موو و زوم کردن خود تصویر رو کامل ببینید، میتونید این تیک رو بزنید. این تیک رو در حالت دیفالت زده نشده تا اون حرکت با پن رو متوجهش بشید. فریم اگر این رو بزنم، این تیک رو هم بذارید بردارم و بیام روی رستر ایمیج و ببینید چه اتفاقی براش افتاد. این خطهایی که توش میبینید اضافه شد برای اون رستر ایمیجمون. اگر این رو بزنم فقط فریم دورش رو نشون میده. خب به حالت دیفالت هم این هست و خلوت‌تر و راحت‌تر از نظر خود من هم. اپلای سالید فیلد رو اگر تیکش رو بردارید، فکر نمی‌کنم زیاد نیاز به مثال باشه، شما اگر توی مربعی هچی بزنید، هاشوری بزنید به صورت سالید یعنی تمام رنگ، اگر دیدید هاشور رو میزنید و تلاش بر این کار دارید اما انجام نمیشه و سالید براتون انجام نمیشه، این تیک مهمه. این تیک رو احتمال زیاد سهواً برداشتید. با زدن این تیک میتونید به هچ زدن نرمالتون ادامه بدین. اگر تکست داشتید با ام تکسی رو نوشتید به این صورت، و دیدید که تکست توی اون متنی که توی ام تکستون نوشتین قابلیت دیدن نداره، فقط کادرش رو میبینید. به خاطر این تیک هست و اگر این تیک رو بردارید، اوکی کنید، دوباره RE رو بزنید، ریجن کنید، میتونید اون رو ببینید. اگر به این مشکل برخوردید یا برعکس این اتفاق خاص براتون بیفته، خواستید تکست هاتون دیده نشه، اینم جزو موارد مهمه، فقط اون کادر دورش، باندری دورش دیده بشه و اطلاعات توش دیده نشه، اینجا میتونید مخفیش کنید و اینجوری میتونید تمام تکست هاتون رو مخفی کنید و دیگه دیده نمیشه. و اگر عکسش به این مشکل برخوردید و ندونستید چطور این کار انجام میشه، میتونید بیاید اینجا تیکش رو بردارید. پس با برداشتن تیک میتونید به حالت نرمال تکست ها رو داشته باشید. در مورد بعدی هم draw through silhouette for solid and surface به شما میگه که اگه برای سالید ها که بیشتر در مبحث سه‌بعدی هست، سورفیس ها و موارد این چنینی، لبه سیاه رنگی رو براتون دورش در نظر میگیره. در واقع به عبارتی برای نمایش این لبه ها یا اج های مربوط به سالید ها و سورفیس هاست که اینجا با این تیک میتونید کنترلش کنید. کراس هیر سایز رو در جلسه اول دوم خدمتتون توضیح دادم. بسته به نیازتون میتونید تغییر بدید. اگر من این رو روی 100 بذارم، میتونیم ببینیم که کراس هیرمون خطی که به صورت به اضافه دور مربع وسط یا پیک باکسمون قرار داره تا بی نهایت ادامه داره. من برای مثال در کار حرفه‌ایم از این حالت استفاده میکنم، اما در مبحث آموزش برای مثال این رو روی 25 قرار میدم تا دیده بهتری داشته باشه. بسته به نیازتون میتونید تغییر بدید، میتونه مهم باشه. بخش فید کنترل هم اینجا برای XF ها شدت محو شدن یا کم نور شدن اکسترنال رفرنس ها رو اینجا میتونید تغییر بدید. مشابه ترانسپرنسی میتونید بهش نگاه کنید که تو مورد اول در موقع نمایش XREF هاست، در مورد دوم هم موقعی که این پلیس ادیت انجام میده، توی همون مکانی که هست ادیت رو دارید انجام میدید، مقدار محو بودنش، مقدار ترانسپرنسی رو اینجا میتونید تغییر بدید و ازش استفاده کنید. وارد تب بعدی اوپن اند سیو میشم. این رو هم قبلا بهش اشاره کردم، مرور میکنم. بعد از وقتی فایلاتون رو ذخیره میکنید، سیو میکنید یا سیو از میکنید، در آدرس دیگه با یه اسم دیگه ذخیره میکنید. دیفالت سیوتون بر مبنای اتوکد چه ورژنی باشه مهمه. شما اگه با اتوکد 2014 کار میکنید و
فایلتون رو برای شخصی بفرستید که با اتوکد 2007 کار میکنه و ذخیره شما با 2014 باشه، قطعا نمیتونه فایل رو باز کنه و مجابه که شما مجبورید که فایل رو دوباره ذخیره کنید با ورژن 2007 بفرستید. اگه با ورژن 2020 برای مثال کار میکنید و 2020 ذخیرش کنید، هر ورژنی پایین تر از 2020 قابلیت باز کردن اون فایل رو نداره. بنابراین ورژن قدیمی رو میتونید انتخاب کنید، تاثیر اونچنانی در فایلتون نداره. برای مثال 2000 باشه، 2007، 2014، 2010 میتونید استفاده کنید که میدونید اکثرا با اون کار میکنند. اما اگه قطعی و مطمئن هستید که فایل رو برای اشخاصی میخوایم بفرستین که اون ورژن رو با ورژنشون با ورژن شما یکی هست، خب طبیعتا مشکلی پیش نخواهد اومد. بخش بعدیش ویژوال فیدلیتی. اگه این تیک رو بزنیم که حالت دیفالتش هم زده شده، انوتیتیو آبجکت هایی که ایجاد میکنیم رو موقع ذخیره در قالب یک لایه جدید با همون اسم لایه به اضافه یک عدد بهش اضافه میکنه و برامون ذخیره میکنه. مورد خوبیه، به نظرم تیکش باشه اوکیه. مورد بعدیش هم کنترل آبجکت ها با سایز بزرگ رو موقع باز کردن و ذخیره کردن کنترل میکنه. عدد 50 که اینجا میبینید رو اگر این عدد هم در مورد درصد، چون کل این بخش مربوط به ذخیره فایل هست، این عدد رو هم براش در نظر گرفته اتوکد. اگه این عدد رو روی 20 یا کمتر تعریف کنید، عملکرد نرم افزار در مورد سیو و سیو از گرفتن به طرز قابل توجهی کم میشه. ترجیحاً رو عدد دیفالت بمونه. این بخش مربوط به سیفتی فایل هاتون هست. همطور که توضیح دادم در بخش فایل شما میتونید فولدری تعریف کنید در درایو خاصی از سیستمتون که ترجیحاً درایو C نباشه، با توجه به اینکه ممکنه ویندوزتون رو از دست بدید. اینجا زمان بهش میدید که به صورت اتوماتیک هر 10 دقیقه، هر 20 دقیقه، هر 1 ساعت، 1 دقیقه میتونید بهش بدید تا براتون رو ذخیره کنه. در تیک پایین میگه که کپی برای یه بکاپ کپی برای هر سیوی که انجام میده بگیره و اون ذخیره رو براتون انجام میده در قالب یک فایل جدید. میتونید با هر ذخیره که انجام میدید یه LOG فایل براش بسازید، براش بگید که بسازه و یه گزارشی از اون فعالیت رو بهتون بده که اون میشه تیک سوم. اگر بزنید میتونه یه LOG فایل هم براتون نگه داره و اون رو یا ایجاد کنه براتون. فول تایمی که اینجا میبینید CRC بررسی چرخشی میشه گفت، عبارتی رو نقشه‌هاتون انجام میده. اگه نقشه‌هاتون مشکلی توش داشته باشه رو اون مشکل‌ها رو تو شیتاتون بررسی میکنه و تا جایی که بتونه براتون رفع میکنه. این مشکل‌ها میتونه مشکلات نرم افزاری هم باشه. در کل این بخش عرض کردم مربوط به سیفتی فایل هاتون هست که مهمترین گزینش میشه گفت که این بخش اتوماتیک سیو که حتما بهش توجه کنید، ازش استفاده کنید تا فایلاتون رو در هر اتفاقی برای مثل قطعی برای نرم افزار افتاد یا هنگ کردن بتونید ازش استفاده کنید. مورد دیگه هم که اینجا وجود داره دیجیتال سیگنیچرز هست که میتونید برای فایل هاتون امضای دیجیتال تعریف کنید. میتونید توکن تعریف کنید، توکن هایی رو که به صورت فلش هستن در سیستمتون میتونید انجام بدید و به اون شکل به صورت کاملا محرمانه و حرفه‌ای فایلاتون رو حتی با امضای دیجیتال داشته باشید. این تیک هم میگه که این امضای دیجیتال اینفورمیشنش رو نشون بدم یا نه. در بخش فایل اوپن اینجا اگر حضور ذهن داشته باشید در اپلیکیشن منیو و این بخش شما میتونید فایل ها رو اوپن کنید. تعداد فایل های قبلی که شما باز کردین رو تا 9 تا میتونه بهتون اینجا پیش‌فرض نشون بده، بگه این 9 تا فایل قبلی رو باز کردید، میخواین به کدومش مراجعه کنید، مجدد اوپن کنید، باز کنید. این موارد مربوط به اونه. اگر این تیک رو بزنم آدرس فایل رو هم موقع نمایش اون 9 تا مورد بهتون میده که اینجا مربوط به فایل اوپن، اینجا مربوط به همین اپلیکیشن منیو یا این علامت قرمز رنگی که اینجا میبینید مربوط به اونه.
بخش بعدی مربوط به لود و ذخیره فایل های Xref هست که همطور که میبینید Xref در بخش های مختلف بهش اشاره میشه چون از اهمیت زیادی برخورداره و خیلی استفاده میشه در نرم افزار. در بخش دیمن لود Xref به شما میگه که اجازه ادیت رو بدید به فایل ها، لود و ادیت رو اجازهش رو بدیم، اجازه ندیم یا اجازه بدیم یا اجازه بدیم که از یک کپی از نقشه‌های رفرنس شده استفاده بکنه برای ادیت. اینجا هم میتونید به بقیه یوزرها اجازه بدین که روی کارنت دراینگتون، روی نقشه‌ای که در حال کار هستین، البته Xref هاتون اجازه ادیت داده بشه. این بخش هم مربوط به محیط برنامه نویسیه که به شما امکان دسترسی به داده های نرم افزار اتوکد رو میده. در صورت نیاز میتونید واردش بشید، ازش استفاده کنید. تب پلات اند پابلیش رو قبلا به بیشتر مواردش اشاره کردم. اینجا دیفالت رو میتونید روی هر کدوم از انواع پرینتر یا نرم افزارهایی که براتون فایل PDF ایجاد میکنه دیفالت رو روی اون بذارید که بعد از اینکه کنترل پی رو میزنید برای مثال و یا به صورت اتوماتیک پرینت میگیرید که آشنا هستید با نحوه موارد مربوط بهش و درساشو گذروندید، دیفالت رو برای مثال من اینجا DW تو PDF گذاشتم. یا میتونید تیک پایین رو بزنید و بهش بگید که آخرین پرینتی که انجام دادید و موفق بوده اوکی کردید، برای مثال به پلاتر فرستادید یا اوکی کردید و PDF کردید، اون رو ملاک قرار بده و به صورت تکرار از اون استفاده کنه. نکته خیلی مهمی که به نظر من اینجا میشه بهش اشاره کرد اینه که شما اینجا میتونید لیست اون پرینترها، برای مثال نرم افزار نایترو PDF که PDF رو برامون ایجاد میکنه رو ببینید. از اون مهمتر شما پلات اسلایل رو میتونید اینجا لینکش رو ببینید. در واقع اگر اینجا میتونم این مورد رو دوباره تکرار کنم براتون، شما با CTB و STB ها آشنا هستید، کامل توضیح دادم. اگر پلات استایلی رو ساختید به این شکل مهکد و خواستین برای شخص دیگه ای بفرستید، آدرسش اینجاست، میتونید بیاید تو این آدرس و کپی کنید ببرید رو فلش یا ارسال کنید با ایمیل براشون یا به هر شکلی. و نکته خیلی خیلی مهم اینه که شما ممکنه فایلی به دستتون برسه و کنترل پی رو بزنید و بخواید پرینت بگیرید. در بخش پلات استایل مثلث زرد رنگی میاد با علامت اخطار که این پلات استایلی که اینجا براش ذخیره شده با نام برای مثال مهکد وجود نداره و نمیتونم پرینت رو با اون ویژگی ها براتون بگیرم که ذخیره شده. دو تا راه دارید، شما میتونید یه دونه پلات استایل جدید براش تعریف کنید و یا اگر شخصی که براتون فایل رو فرستاده ازش درخواست کنید فولدر رو این فایل رو براتون بفرسته و شما کافیه در این آدرس کپی کنید، قرار بدید و به محض اینکه وارد پنجره پلات بشید دیگه اون ارور رو نمیبینید و به راحتی میتونید پرینتتون رو انجام بدید. پس اگر با ارور در پلات استایل مواجه شدید مبنی بر اینه که اون فایل وجود نداره. فایل رو از این آدرس میتونید کپی کنید و یا میتونید به این آدرس وارد کنید. مورد بعدی هم پلات تو فایل که آدرسیه که مربوط به ذخیره فایل های پلاتی که انجام میدید به صورت دیفالت اونجا بره. البته شما میتونید آدرس رو هم تغییر بدید. من فولدری در درایو CE برای مثال در سمپل با نام پلات ساختم تا هر پلاتی انجام میدم اونجا بره. میتونه PDF باشه یا هر پسوند دیگه که قبلا توضیح دادم. بک‌گراند رو کامل توضیح دادم. برای پابلیشینگ و پلاتینگ در حالت دیفالت پلات تیکش زده نشده اما من پیشنهاد میکنم این رو بزنید. بک‌گراند رو توضیح دادم. موقعی که شما فایل های سنگینی رو به پلات ارسال میکنید میتونه برای PDF باشه، پابلیش میکنید با یک کلیک برای مثال 50 تا فایل رو میفرستید برای تبدیل به PDF همونجور که یاد گرفتید.
این رو در بک‌گراند نرم افزار انجام میده و شما میتونید به راحتی به کارتون رو صفحه مدل ادامه بدید و اون کار پابلیش یا پلات رو اگر تو 5 دقیقه 2 دقیقه یا 1 ساعت هم انجام بده، شما به راحتی میتونید به کارتون ادامه بدین. مورد خوبیه، حالت دیفالت پلات نیستی که فکر میکنم میتونید بزنید. اینجا لاگ فایل ها رو هم تو که قبلا هم توضیح دادم براتون میگه که به صورت تکرار این رو انجام بده در پلات های تکراری. برای مثال یه دونه براتون الوجی بسازه، یا اینکه توی همون آدرسی که ذخیره میکنید گزارشی از وضعیت پلات رو براتون ایجاد میکنه. برای تعداد زیاد پلاتتون یه دونه میسازه با این تیک، برای هر کدوم از پلاتاتون یه دونه میسازه. اگه اتوماتیک پابلیش خواستین انجام بدید، تنظیمات مربوط به این رو میدونید و توضیح دادم قبلا، میتونید استفاده کنید و اتوماتیک پابلیش رو انجام بدید. تو بخش جنرال پلات آپشن هم میتونید این رو میگه که اگر دیوایس مربوط به پلات رو تغییر دادید، برای مثال دیدرجه تو PDF رو تغییر میدید، در صورت امکان میگه که پیپر سایز رو نگه داره با همون تنظیمات در صورت امکان به همون تنظیماتی که هست، و یا اینکه از تنظیمات پیشورز اون دیوایس مربوطه که هر چیزی میتونه باشه، اینجا مثالش میشه این دیوایس مربوطه، از اون پیشورز استفاده کنه. و نوتیفیکیشن هایی که برای یا اخطار هایی که یادتون باشه وقتی پرینت رو میگرفتید در قالب یک گوشه براتون میومد رو اینجا توضیح میده که این هشدارها رو یا گزارش ها رو براتون نمایش بده، همیشه نمایش بده، یه بار نمایش بده، کلا نمایش نده. تو اینجا میتونید این رو انتخاب کنید. OLE رو توضیح دادم برای این بخش هایی که اینجا مدام بهش اشاره میشه، و اینجا کوالیتیش رو میتونید، کیفیت OLE ها رو در نظر میگیره براتون که به چه شکلی باشه. میتونه مونوکروم باشه که آشنا هستید چه ویژگی داره و اتوماتیک باشه و غیره. میتونید از این اینجا هم البته دیفالت اتوماتیک خوبه، اما میتونید باز تغییرش بدید در موارد خاص. پس مربوط به کیفیت OLE هایی که مشابه این ورد، اکسل، موارد مشابه به نقشه ها اضافه شده و یا در نقشه ها وجود داره. مورد پایین هم که علامت فایل کد رو کنارش میبینید میگه که موقع پلات اگر این تیک رو بزنید از فایل سورسی که لود بشه، همونجوری که توضیح دادم OLE ها رو وقتی اوپن میکنید فایل مرجعش رو میتونید ببینید رو سیستم خودتون. در صورت دسترسی به فایل اصلی اون رو لحاظ بکنه، اون فایل اصلی رو با اون برای پلات بررسی بکنه یا نه. در مورد اکسل ها و ورد ها و مواردی که از اونها کپی پیست میشه هم دقیقاً این صدق میکنه. این تیک مربوط به اینه که فایل سورس رو در نظر بگیره یا نه، که اگر فایل رو بدون مرجع برای کسی ارسال کرده باشین در واقع کاربردی نداره. مورد بعدی هم اینجا میگه که پرینتر دیفالت ویندوز رو تو صفحه پلات و پیج ستاپ مخفی میکنه براتون اگر این رو بزنید، یعنی در واقع اون رو مخفی میکنه، هاید میکنه. و مورد آفست پلات رو هم در بخش بعدی میگه که معادل کل صفحه قابل پرینت باشه، یا اینکه آفست پلات معادل لبه پیپری باشه که شما کار میکنید. مورد خیلی سخت و پیچیده این نیست. پلات استمپ توضیح داده شده قبلا، کامل باش آشنا هستید. پلات استایل رو کامل توضیح دادم مفصل خدمتتون و آشنایید که چه ویژگی هایی داره، نیاز به توضیح مجدد نیست. تب بعدی یوزر پریفرنسز هستش که قبلا راجع به رایت کلیک صحبت کردم، مجدد واردش میشم. این تیک رو میتونید بردارید. کلیک راست موستون رو میتونید برای اینتر استفاده کنید، خیلی سرعتون رو بالا میبره. اینجا بهتون میگه که اگر هیچ آبجکتی سلکت شده نیست، انتخابی انجام ندید آبجکت هاتون رو، کلیک راست چه کاری انجام بده. برای مثال
آخرین دستور رو اینجا گفتم که تکرار کنه. اگر بیش از یه دونه یا چند تا آبجکت انتخاب شده، حالا چه اتفاقی بیفته، همه اینها رو هم میتونید روی last command بذارید و تکرار بشه. اینجا میتونه شورتکات منو براتون باز بشه که کمک میکنه بهتون. اگه یه دستور در حال اجرا هست، کلیک راست چه کاری براتون انجام میده، این رو هم میشه شورتکات منو تعریف کرد که براتون باز میکنه و میتونید انتخاب کنید. اگر همه موارد رو گزینه اول بذارید، فقط اینتر انجام میده و آخرین دستور رو براتون تکرار میکنه. اینجا هم دقت در تکرار زدن اون کلیک راست رو براتون میگه که 250 میل سکند باشه که اوکیه به نظر من، هم میتونید استفاده کنیم. دابل کلیک برای ادیت باشه، اگه این تیک رو بردارید دابل کلیک بکنید ادیت انجام نمیشه. اینسرشن اسکیل رو هم اشاره کردم بهش. در یونیتی که برای سیستمتون از صفر تعریف میکنید حتما بیایید در بخش آپشن، خیلی مهمه این، و اینجا هم یونیت مورد کارتون رو تعریف کنید تا موقع اینسرت کردن یا اینسرت کردن هر چیزی با اسکیلی که با یونیتی که اینجا تعریف کردید ایجاد بشه و وارد نقشه هاتون بشه. تیک بعدی مربوط به هایپرلینک، اگه یادتون باشه در ورس هایپرلینک ها موقعی که روی فایل ها می رفتیم علامتی بهمون نشون میداد که اون مورد خاص هایپرلینک بهش تعلق گرفته. این اون علامت رو بهمون میده، نشون میده یا برمیداره که به نظرم خوبه که بدونیم تا تفاوت رو احساس کنیم. در درس فیلد مفصل توضیح دادم، این مورد رو بهش اشاره کردم که شما برای اینکه تکست هاتون رو از تکست های فیلد شده متمایز کنید، نرم افزار براتون بک‌گراند توسی رنگ برای فیلد ها در نظر گرفته. اگه این تیک رو بردارید اون بک‌گراند توسی رنگ رو دیگه نمیبینید. ترجیح نرم افزار و من هم پیشنهاد میکنم که اون بک‌گراند توسی رنگ که غیر قابل چاپ هم هست، تکرار میکنم گفتم در جلسه مربوط به خودش، باشه که شما بدونید از بین 10 ها تکستی که استفاده کردین کدومش فیلد بهش تعلق گرفته، کدومش نورمال هست. این بخش رو هم خدمتون توضیح دادم که در چه مواقعی فیلد ها آپدیت بشن. ما مدام از ریجن استفاده میکنیم، اما وقتی سیو کنید، اوپن کنید، پلات کنید یا ای ترانسمیت رو هم که باش کامل آشنا هستید این کارها رو هم انجام بدید، این تیک ها میگه که فیلد ها آپدیت میشه. یعنی تغییری اگر ایجاد شده باشه در ازای این موارد میتونید اونها رو آپدیت کنید و آپدیتش رو ببینید. مورد بعدی اولویت بندی برای ورودی دیتاهای مختصات هست که مورد اول میگه که اولویت با آبجکت اسنپ باشه، مورد دوم میگه اولویت با مختصات باشه و مورد دوم میگه که مشابه مورد قبل باشه و به جز متن‌ها مربوط به دیتاهای ورودی کوردینیت ها یا مختصات هست. اسوسییتیو رو شاید 3 بار فکر میکنم در درس های مختلفش اشاره کردم. در مورد اندازه گذاری ها گفتم که چطور میتونید ازش استفاده کنید. همینطور که میبینید روی هر کدوم از این موارد مکس کنید، توی توضیح باکس توسی رنگی میاد سیستم وریبل مربوط به اون رو میتونید ببینید. DIM associate اگه یادتون باشه چندین بار توضیح دادم براتون، 0 و 1 و 2 داشت. اگر 0 رو میزدید اندازه هاتون اکسپلود شده ایجاد میشد، 1 رو میزدید اندازه گذاری هاتون درست انجام میشد، اما اگر آبجکتتون رو تغییرش سایز میدادید اندازه گذاریتون هیچ تغییر نمیکرد و بهترین حالتش که 2 بود این ویژگی رو داشت که همه موارد رو با هم داشته باشه. اینجا اون مورد رو تیکش رو میتونید ببینید به طور کامل. آندو و ریدو چه کاری انجام میده؟ اینجا 2 تا گزینه براتون گذاشته که به نظر من مهمه که باشه. هر زومی که انجام میدید و پنی که انجام میدی رو هم بتونید با این مورد یا با یو اسپیس با آندو ریدویی که اینجا وجود داره یو یا کنترل زد بتونید برگردونید. برای مثال من یک زوم
زوم این کوچیک انجام بدم رو هم بتونم برگردم و زوم رو برگردونم. این مورد مهمه. لیر پراپرتیز اگر توش تغییری انجام میشه قابلیت آندو داشته باشه. به نظرم خوبه این موارد. بلاک ادیتور رو ستینگش رو مفصل دونه به دونه این موارد رو در درس مربوط به خودش توضیح دادم، وارد نمیشم. ستینگ مربوط به خطوط رو هم خطها هم گفتم قبلا. اسکیل لیست رو کامل توضیح دادم و یاد گرفتید چطور به متریک تبدیلش کنید و اینجا میتونید دوباره ببینید این رو به صورت دیفالت و مواردی که مفصل صحبت شده رو ازش میگذرم. وارد تب درافتینگ میشم و اینجا به اسنپ و پولار میرسیم که به نظرم موارد خوبی قابل اشاره دارد. اسنپ ها رو قطعا باش آشنا هستید. من یه دونه خط اینجا میکشم و قبل از اینکه وارد بخشش بشم خدمتتون میگم شما وقتی خط جدیدی میکشید اینها میشه اسنپ های کمکی. باکس مربع رنگ که میبینید توضیحی که در باکس تولتیپ توسی رنگ براتون نوشته اند پوینت نشون میده که اند پوینت قابلیت کلیک و انتخاب داره. هنوز کلیک رو انجام ندادم. مگنت رو الان اونجا خدمتتون توضیح میدم. این حالت اتوماتیک که میچسبه و بهتون پیشنهاد میده، این میگه که الان اتصال برقرار بشه. عمود شد اینجا میبینید. مرکز رو میتونید ببینید. توضیحش هم میده که اینجا مید پوینت و موارد این چنینی. وارد آپشن میشم و مورد اول رو اگر تیکش رو بردارم همین باکس هایی که الان خدمتتون توضیح دادم باکس های سبز رنگ رو نشون نمیده، با ضرب در خیلی کوچیکی نشون میده بهتون که به نظر من بودنش خیلی خیلی مهمه. مگنت همچون که اشاره کردم نزدیک خطوط که میشید اون حالت چسبندگی که ایجاد میکنه به عبارتی یا پیشنهاد میده بهتون میشه مگنت. اون تول تیپی که الان توسی رنگی که الان خدمتتون گفتم قبل از اینکه وارد بشم به همشون اشاره کردم، اون رو میتونید با این تیک حذف کنید یا اضافه کنید. این مورد آخری که تو این بخش وجود داره اپچر باکس هستش که اینجا شما میتونید تیک رو بزنید و ببینید که حالت خدچینی دور پیک باکستون ایجاد شده. ببینید این مورد رو هست که به صورت دیفالت وجود نداره و به نظر من هم لازم نیست چون کافیه. اگر خواستید که اون داشته باشید اون باکس خدچین رو که اینجا هم میبینید سایزش رو میتونید اینجا تغییر بدید. سایز آتو اسنپ ها رو هم اینجا میتونید تغییر بدید. کالر رو قبلا گفتم بسیار ساده است. میتونید دونه دونه این موارد رو وارد بشید، برید توش و هر کدوم مورد خواستین از این بخش رنگش رو تغییر بدید. توی مورد پایین که به نظرم میشه گفت باز کمی مهمه، اینجا ایگنور هش آبجکت رو اگر بزنید که زده شده، وقتی هاشور در باکسی زده بشه، من این رو به صورت یک مثال خدمتتون توضیح بدم، فکر میکنم لازمه. همونطور که میبینید من وقتی یه خطی میخوام از بیرون بکشم وارد بخش هاشور زده بشم، این خطوط رو دیگه آبجکت اسنپ ها شناسایی نمی کنن و شاید فقط میتونم مرکز رو که اونم مربوط به چارزلی هست که دورش کشیدم انتخاب کنم. حالا اگر این ایگنور رو بردارم و اوکی کنم، این قابلیت رو بهم میده که ببینید اسنپ ها خود این خطوط ترسیمی هاشور رو هم برام در نظر بگیرن. ببینید حتی مید پوینتش رو، اند پوینتش رو و اتصالش رو عمود میتونم داشته باشم. بنابراین اگر کاراتون رو شلوغ نمیکنه و لازم دارید میتونید ازش استفاده کنید. در امتداد خطوط امتدادی یا اکستنشن هایی که برای اندازه گذاری هاتون استفاده میشه، این رو هم تیکش رو زده که ایگنور میکنه. اون خط ها نیاز به اسنپ نداره مطابق چیزی که اینجا گفته شده. این مواردم مربوط به زد ها هستش که محور زد میگه که زد منفی رو براش آبجکت اسنپ در داینامیک UCS ها در نظر نمیگیره، ایگنور میکنه.
مورد آخرش هم میگه که مقدار Z رو با current elevation ها جابجا بکنم یا نه. در بخش بعدی پولار رو اگر یادتون باشه به این خطچین سبز رنگی که کمک میکنه بهتون در زوایای مختلف طبق تعریفی که براش کردیم و میدونید، این خطچین پولار کمک میکنه بهتون. این ببینید کمکی هایی که بهمون میده تا خطوط سبز رنگ کمکی در امتداد، اینها در واقع جزء مجموعه پولارها هستن که به ما این امکان رو میدن که بتونیم استفاده کنیم. از این بخش هم میدونید که میتونید موارد دیفالت رو انتخاب کنید، ترکینگ های مختلف رو در زوایای مختلف قفل میکنه و یا اینکه خودتون میتونید برید یاد گرفتید که در زاویه های غیر از حالت هایی که اینجا هست دیفالت بهش بدید و تعریف کنید و ازش استفاده کنید. و در بخش آپشن و این بخش به شما میگه که مورد اول که کلن اون خطچین توسی وجود داشته باشه یا نه. اگر این تیک رو بردارید دیگه اون خطوط کمکی سبز رنگ یا خطچین های سبز رنگ رو نمیتونیم ببینیم. مورد دوم میگه که فول اسکرین بهتون میدم، یعنی این که خطوط کمکی رو تا بی نهایت میتونید ازش استفاده کنید. مورد بعدی رو اگر تیکش رو بردارید، اون تول تیپ توسی رنگی که موقع ترسیم خدمت اینجا براتون میده، ببینید پولار رو مینویسه و عدد رو میتونید ببینید. اگر اون تیک رو من بردارم توضیحی توش برامون نمیده و صرفاً ببینید دیگه اون تول تیپ وجود نداره که اندازه ها رو برامون مشخص کنه. به نظر من هم لازمه که باشه تا بتونیم ازش استفاده بهتری کنیم، عدد رو ببینیم و معادل اون با دست هم به صورت دستی هم میتونید میدونید که عدد بدید و اون طول مربوطه رو اضافه کنید یا اندازه مربوطه رو. مورد بعدی الاینمنت هستش که تو حالت دیفالت به صورت اتوماتیک هست. اگه حالت اتوماتیک رو بردارید میگه که با شیفت اون رو انجام بدید. من اینجا براتون مثال میزنم که اگر شما لاینی بخواید بکشید و در امتداد این قرار بگیرید، ببینید بدون اینکه کلیک انجام بدید، الان توضیح دادم دوباره مثال زدم براتون، این مورد رو حذف میکنه براتون. اگر دیگه اون حالت کمکی و امتداد رو بهتون نمیده و از حالت اتوماتیک در میاد و نیاز به گرفتن شیفت داره برای انجام این کار. این مورد رو خدمتون گفتم. توی این بخش شما میتونید تول تیپ درافتینگ تول تیپ ها رو سایزش رو تغییر بدید، ترانسپرنسیش رو تغییر بدید به این شکل. اگر لازم میدونید این رو تغییر بدید. اگر این تغییرات رو انجام میدید حالت اووررایت بشه موقت برای تمام درافتینگ هاتون، تول تیپ هاتون، یا اینکه برای فقط داینامیک اینپوت این کار انجام بشه. میتونید از تیک ها استفاده کنید، موارد خیلی خاصی نیست. لایتینگتون رو، آیکونش رو میتونید تغییر بدید که بیشتر در بحث سه‌بعدیه و سایزش رو میتونید کم و زیاد کنید به این شکل اگر مد نظرتون هست. کامرا رو هم میتونید اینجا سایزش رو تغییر بدید و یا به بخش کالر برید و رنگش رو تغییر بدید. مورد خیلی خاصی نیست و یعنی منظورم که خیلی راحته و راحت میتونید ازش استفاده کنید. در تب سلکشن هم مورد اولی که بهش برمیخوریم پیک باکس رو قبلا گفتم، سایزش رو میتونید تغییر بدید. اگه این سایز کوچیک بشه دقت کنید به این شکل سایز تغییر کرد. پیک باکس مربع مرکزی که بسیار مهمه برای انتخاب کردن هامون. به نظر من سایز ایدئالی بدید بسته به کارتون که با سرعت بهتری بتونید انجام بدید. مطابق اون تغییری که اینجا میدید به نظر من گریپ هاتون رو، مربع‌های آبی رنگ رو که در ابتدا انتهای خطوط و به اشکال مختلف میبینید، در جاهای مختلف میبینید، رو هم تغییر بدید تا معادل اون بشه. اما میتونید این رو مجزا، میتونید این رو کم کنید، اون رو زیاد کنید، هر جوری که خواستید انجام بدید. پیک فرست ببینید اینجا باز من مکس میکنم، اینها رو میبینید سیستم وریبل های مختلف، 10 ها سیستم وریبل تو این باکس های توسی رنگ وجود داره.
تمام این مواردی که خدمتون گفتم در قالب یه سیستم وریبل میبینید. پیک استایل، پیک فرست رو من کلا با عنوان سیستم وریبل بدون اومدن در آپشن اگه اشتباه نکنم براتون توضیح دادم که با 0 و 1 کردنش میتونید رو انتخاب کنید. مشکل خیلی ها هست که انتخاب نمیتونن، سلکت رو درست نمیتونن انجام بدن، به دلایل این اتفاق افتاده و این آپشنشون کنسل شده. من این رو انتخاب میکنم، کپی رو میزنم، ببینید کپی انجام نشد. اول باید کپی زده بشه بعد انتخاب بشه. این بحثیه که مربوط به اونه. من حالا انتخاب میکنم، کپی میزنم و به راحتی کپی انجام میشه. پس پیک فرست گفته شده، تکرار کردم دوباره. اگر این تیک رو بزنید، خطی رو بکشید، من این خط رو انتخاب کردم، خط بعدی رو که انتخاب میکنم، این هم مشکل خیلی از دوستان، یعنی اتفاق برای آپشنشون افتاده و نمیدونن چی کار کنن که با هر سلکت بعدی اد بشه. شما برای اد نوع دوم، مورد دوم لازمه که به شیفت، از شیفت استفاده کنید. اما اگه این تیک نباشه که نیازی نیست باشه به نظر من، هم با هر کلیک میتونید آپشنی رو بهش، آبجکتی رو اد کنید. مورد بعدی آبجکت گروپینگ. وقتی یک گروپ میسازیم، اگه یادتون باشه در درس مربوط به گروپ ها خدمتتون گفتم، وقتی یک گروپ میسازید و این تیک خورده باشه، همه آبجکت هاش رو تو حالت سلکت نشون میده، یعنی در واقع همه رو براتون سلکت میکنه. اسوسییتیو هچ رو هم اجازه بدید با یه مثال خدمتتون توضیح بدم. شما وقتی هاشوری میزنید برای فضای مشابه این، موقعی که خود هاشور رو سلکت میکنید، ببینید بعد از سلکت کلیک کردن روی هچ مربوطه، کادر دورش رو انتخاب نمیکنه. اگه من کپی ازش بگیرم، ببینید فقط خود هچ رو برام کپی میکنه. اگر وارد آپشن بشم و این تیک رو بزنم، بعد از اینکه روش کلیک کردم و کپی ازش بگیرم، دقت کنید که باندری دورش رو هم به عنوان انتخاب شده در نظر میگیره و جابجا میکنه. بنابراین این تیک قابلیت این رو داره که باندری دور هچ ها رو هم براتون برای کپی کردن و یا روتیت کردن و انجام هر دستور دیگه‌ای سلکت کنه به عبارتی و ازش بتونید استفاده کنید و هچ رو به باندری دورش وابسته میکنه. مورد بعدی بحث سلکت کردن دو نقطه‌ای یا لاسو هستش که اگر حضور ذهن داشته باشید در مبحث مربوط به خودش توضیح دادم. ببینید وقتی شما، من لاینی میکشم به صورت شماتیک، کلیک میکنید به این شکل از راست به چپ، از چپ به راست سلکت انجام میشه. یادتون هست که سلکت اگر از راست باشه، تماسی با خط داشته باشه، کامل اون آبجکت رو انتخاب میکنه. از چپ به راست باشه، حتما باید به طور کامل در کادر آبی رنگ قرار بگیره. این تغییر حالتی که آبجکت بعد از وارد شدن به صفحه آبی به تغییر شکلی که میده دقت کنید. این حالت بولد شدن این رو هم توی آپشن میتونید حذف کنید یا اضافه کنید، یا اگر حذف شده این رو میتونید برگردونید. خب با توجه به این توضیحات، مورد اول میگه که از نوع همین کلیک کردن و درگ، مورد کلیک و رفتن روی آبجکت ها بتونید ازش استفاده کنید. مورد دوم رو اگر حذف کنید، من لاسو رو توضیح ندادم خدمتتون، بذارید یه بار دیگه مثالش رو بزنم. مکس کنید، ببینید در ورژن های جدید این ویژگی وجود داره که میتونید به این شکل هم سلکت رو انجام بدید. حالا اگر در آپشن من این تیک رو بردارم و مکس کنم، ببینید دیگه اون حالت لاسو حذف شده و فقط میتونیم از حالت دو نقطه استفاده کنیم برای سلکت. اینجا هم مجدد همون کار رو برامون تکرار میکنه. کلیک رو بزنید لاسو حذف میشه،
این حالت رو بزنید فقط لثو میمونه. این حالت دوتاشون هستش که هر دو حالت باشه و دیفالتش هم به همون شکل. اگر نخواستید که حالت لثو باعث کند شدن کارتون میکنه یا جزء عادت کار کردنتون نیست، میتونید این رو بردارید و روی کلیک ان کلیک بذارید و با همون روال قدیمی کار کنید. عدد بعدی در این کادر ملاحظه میکنید مربوط به محدوده تعداد آبجکت هایی هستش که در پلت پراپرتیز میتونید ببینید. 25,000 تا. اینجا هم شما میتونید، میشه به عبارتی گفت که این عدد محدوده تعداد آبجکت های قابل انتخاب یا قابل سلکت توی یه لحظه هست. یعنی همزمان با هم میتونید 2500 تا آبجکت رو با همون ویندویی که الان با کلیک ان کلیکی که خدمتتون تکرار کردم دوباره توضیح دادم به صورت همزمان میتونید ببینید. این بخش هم مربوط به همون توضیحات پیک فرسته که گفتم و با این تیک میتونید تغییر ایجاد کنید در اینکه اول انتخاب انجام بشه یا بعد از انتخاب بتونید فرمان رو ایجاد کنید. تغییر رنگ هم عرض کردم خیلی ساده است. گریپ رو هم که گریپس ها رو هم باش آشنا هستید، اینجا میتونید ببینید مربع های آبی رنگ که اینجا سایزش رو تغییر میشه داد، رنگش رو میتونید تغییر بدید. اگه این تیک رو بردارید دیگه کلن برای این خطوطتون ببینید گریپی وجود نداره. پس اگر گریپ هاتون رو از دست دادید تیک مربوط به شو گریپس اینجاست و میتونید با زدنش ازش استفاده کنید. مورد بعدیش میگه که گریپس ها رو توی بلاک ها، برای مثال یه بلاکی که از خطوط و منحنی های مختلف تشکیل شده و ترسیم شده، روی بلاک که کلیک میکنید به صورت یک پارچه نمایش داده میشه و جیومتری ها، اشکال هندسی که توی بلاک ها ترسیم شده رو دیگه ما گریپسشون نمیبینیم، گریپ هاشون نمیبینیم. اگه این تیک رو بزنید اونها رو هم داره بهمون میگه که میتونید ببینید اگر لازم دارید و لازمه که ازش استفاده کنید یا برای جابجایی و موو کردن برای مثال لازم به اون گریپ ها دارید میتونید اون رو فعال کنید، تیکش رو بدن. یا اگر فعال هست و مزاحم کارتون هست اینجا باید تیکش رو بردارید. مورد بعدی هم خب گفتم الان در مورد تیپ ها، وقتی روی گریپس ها مکس میکنید این مشابه موارد قبلی که خدمتون الان مثال زدم، گزارشی ببینید اینجا براتون میاد، یعنی در واقع باکسی باز میشه که اجازه انتخاب داره. اینجا برای مثال اگر من استرچ رو انتخاب کنم میتونم استرچ کنم یا میتونم به حالت عادی هم خودم با کلیک استرچ رو انجام بدم. اون باکس نمایشی که کنارش به صورت توضیحی میاد اون رو خدمتون گفتم که میشه حذف کرد یا اضافه کرد. داینامیک گریپ منو رو میتونید نمایش بده براتون یا نمایش نده. شو داینامیک گریپ منو رو من جابجا عرض کردم خدمتتون. این نکته رو بذارید من این تیک رو بردارم و بیام روی، ببینید دیگه اون توضیحات وجود نداره. مورد بالایی رو که من با این عنوان پایین براتون جابجا به اشتباه توضیح دادم، بنابراین برای دیدن تیپ مربوط به توضیحات یا توضیحات تکمیلی گریپس ها شما باید این تیک رو بزنید. تیک بالا رو اصلاح میکنم که مربوط به توضیحاتی مشابه این هست برای کاستوم آبجکت ها یا آبجکت های غیر استاندارد هست. این تیک مربوط به اون هاست که برامون توضیحات رو ایجاد میکنه، اما در حالت نرمال این تیک مد نظرمون هستش که باکس مربوطه رو الان خدمتتون توضیح دادم. اگر دیده نمیشه باید این تیک رو بزنید و ازش استفاده بکنید. مورد بعدی Allow Control Cycling Behavior رو اگر تیکش زده باشه اینطور میتونم براتون مثال بزنم که وقتی با کلیک بر روی این گریپس اند پوینتی که اینجا هست و ایجاد استرچ، ببینید شروع به استرچ میکنید، اینجا با یه بار زدن کنترل ببینید دوباره تکرار کردن شما رو از مسیر اصلی که این حرکت در امتداد میتونه باشه، ببینید با زدن یه بار کنترل اون
لاک کرد، به عبارتی قفل کرد روی اون حالت و اگر یه بار دیگه کنترل رو بزنم به صورت آزاد میشه. به این صورت میتونید برای خطوطی که در زوایای غیر از زوایایی که شما تعریف کردین وجود داره میتونه این کمک رو بهتون بکنه. ببینید با یه بار کنترل زدن اجازه میده به صورت قفل شده در امتداد اون خط استریچ رو انجام بدید. بسیار مورد خوبیه، به عنوان تریک یا ترفند هم میتونید ازش استفاده کنید. دوباره کنترل رو بزنید آزاد میشه و دوباره بزنید قفل میشه. این اجازه رو با این تیک میتونید بهش بدید که با زدن دکمه کنترل بهتون این رفتار رو به عبارتی با توجه به توضیحی که داده این ویژگی رو براتون اعمال کنه. اگه گروپ میسازید، اگر یادتون باشه وقتی گروپ رو میسازیم یه دونه گریپس مربعی شکل مثل همین آبی رنگ در وسط اون گروپ برامون برای جابجایی یا انتخاب در نظر میگیره. اینجا اون رو منظورش هست. تیک پایین همین مورد رو میگه که شما برای اون گروپ یادتون باشه قطعاً باندری در نظر گرفته بود که این تیک باشه، اون باندری رو ایجاد میکنه وقتی گروپ رو ساختین. اگر تیک رو بردارید ایجاد نمیکنه. در کل تعداد آبجکت هایی که قابلیت این رو داره که گریپسش رو به شما نمایش بده 100 آبجکت هست. آبجکت میتونه، هر کدوم از آبجکت ها میتونه 10 ها گریپس داشته باشه. دقت کنید دوستان، بعد از 100 آیتم 100 آبجکت دیگه اون ویژگی رو نداره و به صورت خطچین نشون میده. من اجازه بدید یک چارزلی میکشم و این رو تکرار میکنم با کپی تا وقتی که این تعداد به 100 عدد نرسیده. همینطور که میبینید با هر انتخابی که انجام میدم گریپس ها قابلیت رویت دارن. تا 99 مورد رو من میتونم تکرار کنم و همچنان گریپس ها رو ببینم. اگر این تعداد به 100 عدد برسه، تا زمانی که به 100 تا برسه قابلیت دیدن وجود داره. بعد از این که ببینید از 100 تعداد از 100 عدد رد شد دیگه به صورت خطچین بهمون نشون میده، گریپس ها دیده نمیشه. ویژگی خوبیه برای نقش‌های خیلی شلوغ، دیگه از اون حالت خارج میشه و نقش‌ها کمی شلوغ به نظر میرسه و بدین شکل میتونید ازش استفاده بکنید. میتونید حتی این عدد رو کم و زیاد بکنید با توجه به نیازی که دارید و ازش استفاده کنید. خب در بخش پریویو من فکر میکنم برای این قسمت گریپس ها مهمترین بخش میشه گفت هست. این موردی بود که در ابتدا خدمتتون توضیح دادم. شما وقتی پنجره پریویو رو میزنید ببینید برای سلکت کردن این خط تغییری در شکل خط ایجاد میکنه. اگر من این تیک رو بردارم، اگر فرمان فعال باشه یا فرمان فعال نباشه، در هر دو حالت من برمیدارم. الان برای مثال دستور کپی رو میزنم و شروع به سلکت میکنم. ببینید دیگه هیچ تغییری توی اون لاین ایجاد نمیشه. دستور رو ایجاد نمی کنم و این کار رو انجام میدم چه در حالت آزاد، همونطور که توی دوتا تیک بهمون توضیح داده تو این دوتا بخش. وقتی که یک فرمانی رو برای مثال اون درمان کپی که ایجاد کردم رو فعال باشه یا فعال نباشه، در دو حالت این تیک زده باشه برامون اون رو نمایش میده. این دوتا تیک رو هم الان با مثال خدمتتون میگم مهمه. شما برای مثال یه خطی دارید و میخواید این خط رو اکستند کنید. من این خط رو انتخاب میکنم، کلیک راست. این ببینید امتداد پریویوی که پیش نمایشی که بهمون میده رو با اون تیک ها میتونید بردارید. با این تیک اگر این تیک رو بردارید دیگه این پیش نمایش رو نمیتونید ببینید. من اکستند رو میزنم، این رو کلیک میکنم برای هدف، کلیک راست. حالا میرم روش، ببینید دیگه اون پیش نمایش برای امتداد رو که چه اتفاقی میفته و تا کجا این اکستند انجام میشه رو نمیتونم ببینم. تیک رو میزنم. مورد بعدی هم وقتی شما خطوطتون، آبجکت هاتون رو انتخاب میکنید و میاد برای مثال در لایه ها
وقتی روی لایه‌های مختلف میرید تغییر رنگ رو ببینید، ویژگی چه اتفاقی برش میفته رو میبینید. اما اگر من این تیک آخر رو بردارم دیگه اون این ویژگی تغییر رو نخواهیم داشت. موارد مهمی هست عکس این اتفاق اگر برای کارهاتون افتاده در صفحاتتون برای تمامی مواردی که الان خدمتتون گفتم میتونید برید و با توضیحاتی که تو این بخش دادم تغییرات رو اعمال کنید. سیستم وریبل ها رو هم که خدمتتون توضیح دادم در این لیستی که اینجا وجود داره، اکثر این موارد در واقع همین تیک هایی یا آن و آف کردن هایی هستش که در آپشن بهش رسیدم و موارد رو گفتم. با مکس روی هر کدوم از اینها میتونید ببینید که اون فرمان رو شما میتونید برای مثال پیک استال رو در کامند لاین پایین تایپ کنید و با پارامترهایی که براش مشخص شده اون تغییر رو ببینید و یا میتونید وارد لیست مربوطه بشید و اونجا ببینید چه توضیحی براش داده و یا اینکه از آپشن با این توضیحاتی که تو این درس دادم برسید و اون تغییرات رو اعمال کنید. درس امروز رو به پایان میبرم. شب و روزتون بخیر.